الجولانی که با نام احمد حسین الشر در سال 1982 در ریاض متولد شد. در حالی که پدرش از پیشینه روستایی برخاسته بود، خودش در خانواده شهری و طبقه متوسط به دنیا آمد. جولانی دوران کودکی و نوجوانی خودش را در محله مرفه در دمشق گذراند. پدر الجولانی حسین الشر اقتصاددانی بود که در بلندی‌های جولان به دنیا آمد و تحت تأثیر اندیشه‌های پان عربیست و رهبری کاریزماتیک اون یعنی جمال عبدالناصر قرار داشت. حسین الشر بعدها دفتر معاملات املاک را اندازی کرد و خانواده اونم همچنین از درآمد یک سوپرمارکت که عمدتاً توسط برادران الجولانی اداره میشد امرار و معاش میکردند. جولانی بعدها عاشق دختری علوی شد که از نظر وهابی ها کافر محسوب میشه. رد این رابطه از سوی هر دو خانواده به پایان زودهنگام اون منجر شد و او رو به تمرکز بر تقسیمات فرقه‌ای در جامعه سوق داد. او 4 برادر داره. جمال الشاره برادری که سوپرمارکت داشت و علی کسی بود که در دانشگاه هنر دمشق تدریس میکرد. یک برادر هم که در ارتش خدمت میکرد و برادر دیگری که در عربستان زندگی میکنه. در سال 2003 زمانی که جولانی دانشجوی رشته پزشکی در دانشگاه دمشق بود انصراف میده و با حمایت شبکه‌های جهادی در سوریه به عراق میره و به گروه تروریستی کوچکی به نام سرای المجاهدین که در شهر بزرگ موصل فعال بود میپیونده. خانواده جولانی از سال 2004 خبری از اون نداشتن. در اون زمان اون لباس نظامی میپوشید و چهره خودشو مخفی میکرد، اما امروز اون کت شلوار غربی میپوشه و در کنفرانس‌های مطبوعاتی سخنرانی میکنه. جولانی در عراق توسط نیروهای آمریکایی دستگیر و در سال 2006 به اردوگاه مخوف بوکا منتقل شد. او 2 سال رو در اونجا گذروند و از این زمان برای شبکه سازی با دیگر سلفی ها استفاده کرد. او ادعا میکنه که در اونجا یک طرح 40 صفحه‌ای برای تصرف سوریه نوشته. پس از آزادی از کمپ بوکا در عراق او به عنوان یک فرمانده داعشی در نزدیکی موصل فعالیت کرد و در سال 2011 توسط رهبر وقت داعش ابوبکر بغدادی به سوریه فرستاده شد. هدف از این انتصاب ایجاد یک شاخه داعش در سوریه و بهره برداری از هرج و مرج جنگ داخلی در سوریه بود. با این حال جولانی در آوریل 2013 پس از تلاش داعش برای ادغام شاخه سوری خود به نام جبهه النصره و اختلاف بر سر بهترین روش‌ها از داعش جدا شد. بعد از جدایی از داعش او به القاعده پیوست و با ایمن الظواهری رهبر القاعده بیعت کرد. با این حال این اقدام بیشتر برای حفظ وفاداری عناصر گروه جبهه النصره بود که مدت زیادی هم دوام نیاورد. در سال 2016 او از القاعده جدا شد و گروه جبهه فتح الشام را تشکیل داد که 1 سال بعد به هیئت تحریر الشام تغییر نام داد. در 28 ژوئیه 2016 جولانی در یک پیام صوتی اعلام کرد که جبهه النصره از این پس با نام جدید جبهه تحریر الشام شناخته خواهد شد. برخی تحلیلگران این اظهارات را اعلام جدایی از القاعده تعبیر کردند.
اما از اونجایی که به طور خاص به القاعده اشاره نشده و جولانی همچنان به ایمن الظواهری وفادار بود، این تفسیر مورد تردید قرار گرفت. این جدایی از القاعده با هدف کاهش فشارهای بین المللی و جلب حمایت بیشتر از سوی برخی از گروه‌های سلفی و بنیادگرا صورت گرفت. تحت رهبری جولانی، تحریرالشام به یک سازمان پیچیده و قدرتمند تبدیل شد که علاوه بر عملیات‌های نظامی در زمینه سیاسی و امنیتی و اقتصادی فعالیت می‌کرد. این گروه با ایجاد یک ساختار حکومتی موازی و با حمایت غرب و آمریکا تلاش کرد تا جایگزین دولت سوریه در مناطق تحت کنترل تکفیری‌ها باشه. نیروهای جولانی آذر ماه 8 سال قبل توسط ارتش سوریه و سپاه ایران، نیروهای هوایی روسیه و سایر نیروهای جبهه مقاومت از حلب بیرون رانده شده بودند و به ادلب رفته بودند. در قسمت‌های بعد به جزئیات این که چی شد که ساختار تشکیلاتی تکفیری‌ها به رهبری جولانی باعث تصرف حلب و بخش‌هایی از سوریه شدن می‌پردازیم. خب ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. اگر کانالم ساب نکردین حتما ساب کنید و کلید زنگوله رم بزنید که به محض گذاشتن ویدیوهای جدید از اون با خبر شید. تا ویدیوهای بعدی به خدا میسپارمتون. خدا نگهدار.